درود به همراهان گرامی، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. ممنون که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید. امروز به یکی از محله های لوکس و لاکچری شمال تهران اومدیم. این محله به دلیل داشتن کافه های خوب، رستوران های خوب، مرکز خریدهای خوبی که داره، یکی از پاتوق‌های خوب و معروف منطقه یک تهران شده که جوان‌ها برای گذراندن اوقات فراغتشون برای کافه گردی، رستوران گردی و خرید به این منطقه میان و شما را دعوت میکنم که تا انتهای این ویدیو همراه من باشید تا با هم دیگه این منطقه لوکس و معروف رو سر بزنیم. همراهان عزیزی که این محل رو دیدن تا اینجای فیلم متوجه شدن که ما کجا هستیم، ولی اگر از اون دسته عزیزانی هستید که با این محل آشنا نیستید، این محل خوب و معروف و سرزنده‌ای که می‌بینید جایی جز منطقه الهیه نیست. بله، با هم به منطقه الهیه اومدیم تو منطقه یک تهران و از شما دعوت میکنم که تا انتهای این ویدیو همراه من باشید تا به رستوران ها، کافه ها و مراکز خریدی که این منطقه داره با هم یه سر بزنیم. الان هم همینجور که تابلوی این مرکز خرید رو دیدید، وارد مرکز خرید سام سنتر شدیم که یکی از مرکز خریدهای معروف این منطقه هست که با اینکه مغازه های کمی توی این مرکز خرید هست، ولی مغازه های لوکس و لاکچری هستن که اجناس خیلی باحالی رو میشه تو اونا پیدا بکنیم. الان روبروی بوتیک مال ملل ایستادیم، یه مرکز خرید دیگه معروف هست این منطقه که خب متاسفانه یکی از کافه‌های معروف این منطقه هم در ورودی این بوتیک مال هست که الان متاسفانه بسته شده و تا اطلاع ثانوی و به خاطر همین الان خیلی شلوغ نیست. همینطور که داخل پاساژ هم می‌بینید، چون تقریبا آخر شب شده یه سری مغازه ها بستن و خیلی شلوغ نیست، ولی خب یک سری افراد به خاطر رستورانی که در طبقه بالای این بوتیک مال ملل هست الان به این مرکز خرید میان، ولی با این حال یه سری به طبقات مختلف این مرکز خرید هم میزنیم.
این قسمت از منطقه الهیه هم یکی از منطقه های سرزنده و باحالیه که جوانها برای کافه گردی و رستوران انتخاب میکنن و همینطور که میبینید توی ورودی این پاساژ و توی حیات این مجتمع برای نشستن و دور همی استفاده میکنن و شور و حال خوبی هم داره. اینجا هم ادرس مال هست، یکی از مال های جدید این منطقه که به دلیل نما و طراحی خاصی که داره مورد استقبال قرار گرفته. یه رستوران باحالی طبقه بالای اون هست که با هم بخشی از اینجا رو داریم میبینیم، ولی خب به دلیل اینکه آخر شب هست اینجا هم خیلی شلوغ نیست. اینجا هم یکی دیگه از مالای معروف منطقه الهیه است، کوین سنتر، که با هم یه سری میزنیم. ولی خب یه سری از مغازه ها تعطیل هستن، ولی به خاطر اینکه حال هوای کلی این منطقه رو ببینید و این مجتمع رو هم آشنا بشید، یه سر کوتاه هم داخل این کوین سنتر میزنیم. اینجا هم مدرن الهیه هست، یکی از شاپینگ سنترهای باحال این منطقه که الان به خاطر اینکه آخر شبه فقط کافه های ورودیش باز هستن و خب چون داخلش مغازه تعطیلن و خیلی لطفی برای دیدن نداره، اینجا رو یک بار دیگه براتون فیلمشو میگیرم. امیدوارم که تا اینجای ویدیو همراه من بوده باشید و با دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر که تا الان ویدیو رو لایک نکردید ممنون میشم که این ویدیو رو لایک بکنید تا از کانال من حمایت بکنید و به افراد بیشتر این ویدیو نمایش داده بشه. و اگر تا الان کانال من رو دنبال نمی‌کنید با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت بیشتری انجام بدید و با زدن دکمه زنگوله کنارش از ویدیوهای جدید کانال من هم زودتر خبردار بشید. ممنون میشم که اگر راجع به این ویدیو نظری دارید
برام کامنت بکنید و با نظرات خوبتون به من انرژی بدید تا بتونم ویدیوهای بهتر و بیشتری رو برای شما تهیه کنم.